Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I welcome you to the fifth lecture of database concepts. In this lecture, we will be talking about database application development process. ما شما درباره database application development process گپ میزنیم و در این پروسس چون مختلف stages وجود داره، مختلف phases وجود داره و از جمله او فیزز ما شما سر دیتابیس دیزاین زیاد فکر میکنیم صحیح و سر او زیاد فوکس میکنیم پورا در دیتیلز میخوانیم. هر وقت که یک اپلیکیشن جور میشه، شما وقتی که یک اپلیکیشن دیولپ میکنین، مثلا شما با یک مکتب اپلیکیشن دیولپ میکنین، شما با یک کنسترکشن کمپانی یک اپلیکیشن دیولپ میکنین، یا با یک پانتون یک مثلا یک لرنینگ منیجمنت سیستم دیزاین میکنین، جور میکنین، برش دیولپ میکنین. این مختلف فیزز داره صحیح و او رو ما شما سافتویر دیولپمنت فیزز هم گفته میتونیم یا دیتابیس اپلیکیشن دیولپمنت فیزز هم او را گفته میتونیم صحیح که او مختلف فیزز داره و یک پروسس است. پروسس به این معنی که به ترتیب از مختلف استیجز او تیر میشه و بالاخره اپلیکیشن ما دیولپ میشه صحیح و این پروسیس که است ایرا به شکل کامپلیت یا به شکل دیتیل ما شما در این کورس نمیخوانیم. یعنی this is not our focus to study the software development process که سافتویر چی رقم دیولپ میشه. برای او شما یک کورس دیگه دارید به نام سافتویر انجینیرینگ که چی رقم از یعنی یک اپلیکیشن دیولپ میشه صحیح. ولی این پروسس یک فیز است به نام database design صحیح که ما شما این فیز اپلیکیشن دیولپمنت که است مربوط این کورس ما میشه و او فیز شما در این سمستر میخوانیم، در این سابجکت میخوانیم صحیح که یک دیتابیس چه رقم دیزاین میشه، با کدام تولز ما ضرورت داریم و تولزش هم میخوانیم صحیح و همو هر پروسسی که در دیزاین کردن یک دیتابیس ضرورت است او تمام پروسسش ما شما در دیتیلز میخوانیم. ولی ما باز هم فقط یک سیمپل اوورویو بعد دیولپمنت پروسس میکنیم که شما بفهمین که یک اپلیکیشن چی رقم دیولپ میشه صحیح و در او دیولپمنت پروسس باز ما شما همین دیتابیس دیزاین فیز که ما شما در دیتیلز میخوانیم و دیگه فیزش ما شما صرف نظر میکنیم به خاطر که those phases are not concerned with the curriculum of this course, right? So inshallah we will be studying database design phase in details in this course, but we will just have a look at other phases of the database application development process as well. Okay, so let's talk about database development process. اینجا که شما کدام پروسس میبینید database development process which is similar to software development process. این فقط امی پروسس نیست که از توسط این پروسس ما یک سافتویر خود دیولپ میکنیم یا یک دیتابیس دیولپ میکنیم. مختلف پروسس مدلز وجود داره که او بخش این کورس نیست صحیح. شما یک مضمون میخوانین به نام سافتویر انجینیرینگ که دو مطالعه مختلف پروسس مدلز میکنین صحیح و اینجا که شما کدام پروسس مدل میبینین این هم یک پروسس است به خاطر جور کردن یک سافتویر and this is the traditional process of developing softwares or developing databases. یعنی وقتی که یک سافتویر شما جور میکنید کدام مختلف استیجز که شما میبینید این شاید این رقم نباشه که مثلا تا وقتی که این استیج مکمل نشه و ما در نیکست استیج رفته نمیتونیم صحیح، یا مثلا استیج دوم که مکمل نشه و ما در سوم استیج رفته نمیتونیم. It is possible that هر استیج parallelly execute شود. یعنی ما مثلا the requirement analysis stage استیم بعد از اون میم the design database design پس میریم the requirement analysis پس میریم the database design. یعنی it can be iterative.
همه میبینیم که در این مختلف stages چی می باشه. وقتی که شما یک database develop میکنین what you should do from the start. صحیح؟ So اول stage که است that is called preliminary study or we can also call it feasibility study. preliminary study چی است؟ این معنی است که وقتی که شما یک سافتویر دیولپ میکنین یک دیتابیس دیولپ میکنین شما ببینین که در این سافتویر کی انوالو است، کدام پروسیسز در این سافتویر انوالو است، کدام departments در این انوالو است، what are the different processes that needs to be automated. صحیح؟ شما او را مطالعه میکنین. مثلا یک کستمر برتان میگه که I want to make a database application or a database software for my university. So شما باز میبینین که در این یونیورسیتی که برای یونیورسیتی یک LMS for example همون کستمر میخواه که جور کنه کدام departments در این انوالو میشه، محصل در این انوالو میشه، تیچر در این انوالو میشه، مختلف departments در این انوالو میشه، مدیریت تدریسی در این انوالو میشه، ریاست پانتون در این انوالو میشه، ریاست پانزای در این انوالو میشه. سویسی شما ایدیاز میگیرین که اصلا در این سیستم کی انوالو است، کدام پروسیسز در این وجود داره، محصل از مثلا چی کارا را کده میتونه. رایت؟ بعد از اینکه شما سیستم مطالعه کردین مکمل که در این کدام پروسیسز وجود داره شما ریکوایرمنت انالیسیس میکنین. ریکوایرمنت انالیسیس به این معنی که ضروریات یوزر از این سیستم چی است، یوزر از این سیستم چی میخواه که اچیو کنه، what the user want to achieve from this system. مثلا ما میگیم که در این LMS باید همی students که است این assignment های خود سبمیت کرده بتانه. وقتی که assignment سبمیت میکنه اگر deadline تیر شوه باید assignment سبمیت نشه. سو این یک ریکوایرمنت مربوطه پانتون شد که او از این سیستم این رقم یک خصوصیت میخواه. و بعد از او که ما ریکوایرمنت سا انالایز کردیم، ریکوایرمنت سا گردر کردیم، based on these requirements ما دیتابیس دیزاین میکنیم که این دیتا باید با یوزر چه قسم در دیتابیس دیزاین شود، کدام بخش کدام دیپارتمنت با کدام دیپارتمنت ریلیشن داره. صحیح؟ student با کدام انتیتیز ریلیشن داره. سو این تمامی چیزها را ما شما دیزاین میکنیم conceptually. صحیح؟ در دیتابیس دیزاین فیز. و هدف این کورس که ما شما میخوانیم، هدف این کورس همی است که ما شما این فیز سوم بفهمیم. صحیح که چی رقم این دیزاین میشه و زیاد فوکس ما شما در این سبجکت سری این فیز است دیتابیس دیزاین. و بعد از او که ما دیتابیس دیزاین کردیم او را ما باید فیزیکلی دیزاین کنیم. سو فیزیکل دیزاین فیز می آید به این معنی که ما این را تطبیق کنیم در یک DBMS. صحیح؟ که اوجا ما این را عملی تطبیق کنیم که در آخر این سبجکت ما برای شما میگیم دو هفته درس شاید دو ما شما بخوانیم که این فیزیکلی ما چی رقم میتونیم که وقتی که ما یک دیتابیس دیزاین کنیم او را چی رقم میتونیم که فیزیکلی در DBMS را امپلیمنت کنیم. سو we will have to choose some DBMS و مو که دیتابیسی که ما شما دیزاین کردیم او را ما شما انتقال میکنیم و فیزیکلی در یک DBMS او را امپلیمنت میکنیم. صحیح؟ بعد از اینکه کدام فیز است با نام امپلیمنتیشن است. امپلیمنتیشن به این معنی که وقتی که ما فیزیکلی دیتابیس دیزاین کردیم ما باید به این اپلیکیشن پروگرامز داشته باشیم که از این دیتابیس که ما امپلیمنت کردیم اونجا که کدام دیتا استور است از اون دیتا استفاده کنه. صحیح؟ مثلا شما که LMS یوز میکنین هم اینترفیس so that is the implementation. او امپلیمنتیشن فیز همون دیتابیسی که ما اینجا در پانتون داریم با او امپلیمنتیشن است. از شما از اون دیتابیس استفاده میکنید
و باز رو منتیننس فیز است. منتیننس فیز به این معنی که قسمی که شما بر شما در شروع امی سیستم که شما از استفاده میکردین بعضی مشکلات می داشتین که یگان وقت ویدیو پلی نمیشد، یگان وقت مثلا شما نتانستین که اسایمنت خود اپلود کنین، یگان وقت مثلا مشکل بود که شما دیتا را دانلود کردن نتانستین. سیس این رقم مشکلات دی سیستم می باشد، هر سیستم می باشد و اس مشکلات که ما مینتین میکنیم او را از بین میریم. سو وی کال دیٹ مینتیننس. سیس سو اسی که از اول تا آخر مکمل یک پروسس وجود داره و در نتیجه او ما یک دیتابیس دیولپ میکنیم. So these are the different phases and از این phases ما شما فعلا فکر میکنیم و the details میخوانیم. phase 3 which is database design phase, right. و قسمی که ما در شروع ای درس بایتان گفتیم که ای شاید یعنی ای تنها هم یک پروسس نیست که مثلا شما این پروسس حفظ کنین. there are different processes but مطالعه پروسسز که هسته او هدف ای کورس نیست. So that's why we are not focusing on the processes, we are only focusing on designing the database, right. So in the coming slide we will be talking about the database design phase. پیش از اینکه با شما درباره استیج سوم یا فیز سوم گپ بزنیم میخواستیم که برای شما درباره اول دو استیجز که است پریلیمینری استادی و ریکوایرمنت انالیسیس درباره یک کمی گپ بزنیم. به خاطر که این بسیار مهم است. هر وقت شما یک سافتور دیولپ میکنین اگر این فیزز شما صحیح نباشه، یعنی شما پریلیمینری استادی را خوب صحیح نکردین و اگزیستینگ سیستم و شکل صحیح مطالعه نکرده باشین و بعد از مثلا ریکوایرمنت به شکل درست گرفته نباشین، دیتابیس دیزاین هم خراب میشه و فرد از این سیستم که کسی استفاده میکنه او هم به او شکل استفاده کرده نمیتونه به شکلی که او میخواد. از اون خاطر این فیزز بسیار مهم است و بسیار در دیتیلز اگر شما این را مثلا میگین که میخوانیم سو انشالله او با شما در سافتور انجینیرینگ سابجکت را میخوانید. درست است که شما سافتور انجینیرینگ در 5 سمستر دارید. هر وقت که شما یک دیتابیس جور میکنین او را شما به خاطر جور میکنین که یک منوال پروسس است و او را شما میخواین که اتوماتد بسازین. صحیح؟ مثلا شما با یک شفاخانه یک سیستم جور میکنین که هر وقت که مثلا مریض میآید و او خود رجستر میکنه و بعد از او به او یک دکتر آساین میشه و بعد از او مثلا او به لباتری میره و در لباتری مثلا تست های میشه و مثلا در فارمسی به او دوا داده میشه. این مختلف یعنی دیپارتمنتس هست که پیشنت به این سر و کار داره. حال یک شفاخانه برای شما میگه که به ما یک سیستم جور کنین که امی تمام کارهای ما اتوماتد شود. درست است؟ شما چی میکنین؟ امی اگزیستینگ سیستم مطالعه میکنین. اگزیستینگ سیستم به این معنی که فعلا در شفاخانه چی کارا وجود داره. یک پیشنت که است اول در کجا میره، بعد از اون مثلا فوکل یعنی انتراکشن پوینت پیشنت که است همراه کی می باشه اول دفعه که پیشنت به شفاخانه داخل میشه. بعد از اون این پیشنت که مثلا اول دفعه میاد برای رجستریشن خود که رجستر کنه پس از اون کجا میره و ما مثلا پس از اون میره پیش دکتر. پیش دکتر که رفت آیا مثلا دکتر به او اگر تست میده که را لباتری تست کنه بعد از اون مثلا دکتر به دوا هم میده. سو ببینین که این پیشنت مجبور است که بچی هم بره به لباتری هم بره و به فارمسی هم بره و به می ترتیب اینجا که این مصارف این میشه این به فایننس دیپارتمنت هم بره. سو ببینین که این ریکارد پیشنت که است در مختلف جایا چی میشه پلیس میشه که اوجا باید ریکارد چی میبخشین پیشنت باشه. صحیح؟ So in an existing system مطالعه میگه analyzing of the existing system میگه که the existing system چی رقم یعنی پروسس وجود داره که شما او را میخواین که یعنی او را اتومات کنین. صحیح؟ بعد از او که شما existing system مطالعه کردین تمام پروسسش مطالعه کردین که یک پیشنت از کجا به کجا میره. صحیح؟ او را خوب صحیح مطالعه کردین از یوزر ریکوایرمنتس میگیرین. صحیح؟ که از یوزر ریکوایرمنتس به این معنی که درباره پیشنت مثلا شما کدام
دیتا را میخواین که ثبت کنیم. مثلا یک اسپیتال شاید شفاخانه شاید بخواد که امو پرسنل دیتیلز یک پیشنت ثبت کنه، مثلا او میخواد که یعنی هیستوری یعنی هیستوری مرض که است او را ثبت کنه. صحیح. و مثلا کدام دکتری را معاینه کرده این ریکارد میخواه، مثلا کدام دوا را خورده این ریکارد میخواه. این رقم شما از یعنی از یوزرها از شفاخانه ریکوایرمنتس میگیرین. صحیح. کسایی که سیستم استفاده میکنه از او ریکوایرمنتس میگیرین و به خاطر ریکوایرمنت گرفتن باز مختلف تکنیکس وجود داره، مختلف متدز وجود داره. صحیح که شما از طریق او از یوزرز که است مو ریکوایرمنتس گرفته میتونید و بسیار مهم فیز است. یعنی تمام دیولپمنت که است این مربوط به این فیز میشه ریکوایرمنتس. وقتی که شما یک ریکوایرمنت گرفتین و این ریکوایرمنت میره در دیگه استیجز سافتویر دیولپمنت. مثلا شما یک سافتویر دیولپ کردین با یک ریکوایرمنت که اون ریکوایرمنت اصلا به یوزر ضرورت نداره به اون ریکوایرمنت، به این معنی که شما غلط سافتویر دیولپ کردین. از این خاطر وقتی که ریکوایرمنت شما میگیرین این باید بسیار دقیق بگیرین و هر چیزی که براتون همون کاستمر میگه که با کسی که شما سافتویر جور میکنین او را باید بسیار دقیق شما بفهمید. صحیح. مثلا کاستمر یک چیز گفته و او را شما دیگه چیز فکر کردین و اینجا باز کنفیوژن ایجاد میشه، امبیگویتی ایجاد میشه و یک چیز گفته ریکوایرمنت شما رو دیگه چیز فکر کردین و به این ترتیب یعنی شما یک غلط سافتویر دیولپ میکنین. از این خاطر باز به خاطر دیزاین فیز این فیز به خاطر دیزاین کردن این فیز باز تولز استفاده میشه که یکی از اون تولز که است دیتا فلو دیاگرام است. صحیح که دیتا فلو دیاگرام به خاطر فلوی دیتا استفاده میشه و این یک دیزاین تول است و عموما در دیزاین کردن دیتابیس سیستم ای استفاده میشه. صحیح. و این نشان میده که چی رقم یک دیتا در یک ارگانایزیشن فلو میشه. مثلا از مثلا پیشنت می با رجیستریشن دیسک، از رجیستریشن دیسک این دیتا کجا میره؟ مثلا این میره با یک دکتر که رجیستریشن دیسک به او مثلا فیس داده، فیس دکتر هر کدوم دکتر که داده باشه این پیشنت باید اموجا پیش او دکتر بره. صحیح. سو یو سی که اینجا دیتا فلو میشه از رجیستر دیسک به طرف یک دکتر، اینجا دیتا فلو میشه. سو به خاطر ای که امی دیتا را شما به شکل صحیح دیزاین کنید که فلوی این دیتا چی رقم است، شما از مختلف دیاگرامز استفاده میکنید و این دیاگرامز باز مختلف یعنی سیمبلز داره که از او استفاده میشه. مثلا دیتا فلو دیاگرام که است این مختلف سیمبل داره که دو هر یک سیمبلش خاص مینینگ داره و این را که ما به این شکل دیزاین میکنیم، گرافیکلی سیستم دیزاین میکنیم، فلو سیستم به شکل گرافیک ما دیزاین میکنیم. این به این خاطر است که یک اندرستندینگ ای آسان می باشه. مثلا اگر امی دیزاین ما به شکل پاراگراف نوشته کنیم هر کسی که میامه با مو پاراگراف باید بخونه. صحیح. و باز از یک مقصد میگیره. شاید مثلا ما یک چیزی که نوشته کنیم یک دیزاینر دیگه می او را که میخوانه شاید از او یک مینینگ بیخی دیگه چیز بگیره. و وقتی که ما گرافیکلی دیزاین کرده باشیم استاندارد تولز وجود داره، هر تول خود معنا داره. مثلا اگر ما یک ایرو پاس کردیم سو ایرو به این معنی است که دیتا از یک اند به دیگه اند میره. صحیح. و مثلا طرفی که استارت است ایرو دو اند داره، یک استارت اند داره یک اندش است. سو استارت به این معنی که دیتا از اینجا استارت میشه و اند به این معنی که دیتا اون طرف میره. So I cannot show you because I'm recording currently in the slide, but when I'm recording the video I will show you. So این رقم در او مختلف tools use میشه. صحیح که هر تولز باز خود مینینگ داره و این تولز به این خاطر یوز میشه که این کنفیوژن نباشه. مثلا امروز ما سر یک پروژه کار میکنیم، ما دیتابیس دیزاین کردیم که دیتا مثلا از کدام دیپارتمنت به کدام دیپارتمنت فلو میشه، طرف کدام دیپارتمنت فلو میشه، این را ما دیزاین کردیم. سبا مثلا یک نفر دیگه میآید ضرورت به اون نیست که ما به او این دیزاین تشریح کنیم. وقتی که این سمبلز میبینه خود امی دیزاینر میفهمه که این سمبل ایجا چی معنا داره. سازی خاطر باز در انالایز کردن اگزیستینگ سیستم به خاطر ای که ما دیتا فلو را بفهمم ما از این دیتا فلو دیاگرامز استفاده میکنیم. صحیح.
Okay, so let's define data flow diagram. اینجا یک تعریف data flow diagram است که data flow diagram چی است؟ Data flow diagram is a way of representing a flow of a data of a process or a system, usually an information system. یعنی در داخل یک information system، در داخل یک software system وقتی که ما میخوایم که فلو یک دیتا را represent کنیم به شکل گرافیکس، that is called data flow diagram. و اینجا اگر شما ببینید در این دیاگرام که از freeprojects.com وبسایت گرفته شده، در این دیاگرام ما یک یونیورسیتی منیجمنت سیستم داریم و در این دیاگرام ایشو میکنه که در این یونیورسیتی منیجمنت سیستم دیتا یعنی با کدام از کدام مدیولز این دیتا برش میآید. So it's a basic overview of the whole university management system. که دی پروسسز کدام دیپارتمنتس دی شامل هستند و یک اوورویو مکمل سیستم هم میده. صحیح؟ و این لیول 0 دیو دی است، یعنی دی ما زیاد در دیتیلز نرفتیم، فقط همون مدیولز دی مشخص کردیم. صحیح؟ که دی کدام مدیولز ای وجود داره. So this shows that this university management system actually it has an interaction or input-output of data flow with the college management system, with the registration management system, course management system, and others like they are mentioned in this diagram. So این رقم آل شما فهمیدین که اگر یک نفر از ما یونیورسیتی منیجمنت سیستم میخواد شما برش این دیاگرام دیزاین کنین، او میفهمه که کدام مدیولز دی کدی منیجمنت سیستم اینتراکشن میکنه و کدام مدیولز دی نیست. اگر کدام مدیولز نباشه سو شاید او براتان بگوید مثلا اینجا اگزامینیشن نیست، سو میگه که اگزامینیشن منیجمنت اگزامینیشن دیپارتمنت منیجمنت او هم دی شامل میشه. سو یو سی که از طریقی این دیویدیز ما میتونیم که امو پریلیمنتری استدی یک سیستم بکنیم که کدام پروسس شامل است، کدام دیپارتمنتس دی شامل است. صحیح؟ So this DFD is level 0 یعنی دی فقط ما اوورویو یک سیستم براتون نشان دادیم. در next slide ما شما دیگر DFDs هم داریم، او را ما شما نشان میدیم، موضوع او را دیسکس میکنیم. خب قسمی که ما شما در لیول 0 دیاگرام DFD دیاگرام دیدیم که لیول 0 دیاگرام که است او ورکینگ هول سیستم را دیفاین میکنه. صحیح؟ که تمام دیتیلز یک سیستم دو می باشه، اینتراکشن بین مختلف پروسسز. صحیح؟ و دو ما مختلف انتیتیز شو میکنیم که کدام انتیتی است که به این سیستم اینتراکشن داره. صحیح؟ و اینجا باید فکر دیزاینر باشه که در لیول 0 دیاگرام زیاد دیتیلز دو اد نکنه که مثلا که باز کنفیوز میشه. صحیح؟ سو در لیول 0 دیاگرام ما شما فقط ویو آف د سیستم میبینیم که کدام پروسسز وجود داره و کدام انتیتیز در این سیستم شامل است. وقتی که ما شما لیول 0 دیاگرام جور کردیم، باز شاید دیگان سیستم ضرورت باشه که ما دیتیل دیتا فلو دیاگرام نشه جور کنیم. صحیح؟ وقتی که یک پروسس یک کم کمپلکس باشه و فردر او اکسپلینیشن میخواه که ما باید ببینیم که این پروسس چه رقم باید دیتا فلو شوه، او را اگر ما در دیتیلز میخوایم که ببینیم سو ما شما دیتیل دیتا فلو دیاگرام جور میکنیم. و به خاطر سمال سایز سیستم شاید ما دیتیل دیویدی جور نکنیم. خب اگر سیستم کلان باشه و یک لیول 0 دیاگرام برای او افیشنت نباشه then we need to create detail DFD diagrams. صحیح؟ اینجا شما میبینید دی دیاگرام که دی دیتا چه رقم فلو میشه. این ریکتانگل که شما میبینید this shows an entity، این انتیتی را نشان میده. صحیح؟ که ادمین است. و بعد از اینجا ببینید که ادمین از طرف ادمین دیتا بدون فلو میشه که مثلا از ادمین اگر پاسورد یاد میره فارگات پاسورد کیجه، پاسورد یک فارگات پاسورد یک پروسس است. بعد از سند ایمیل تو یوزر این هم یک پروسس است. دیگه است که ادمین در سیستم لاگین میشه، so this is another process. و می اروز که شما میبینید this shows the flow of the data. وقتی که سیستم لاگین شد، یوزر لاگین شد، او کریدنشلز چک کرده
میتونه. وقتی که کرنشلز چک کرد رولز آف اکسس چک کرده میتونه و بعضو manage modules یعنی مختلف modules هی manage کرده میتونه. So you see و این طرف این manage college details manage class details they are all entities. سوال ما یعنی فهمیدیم که ادمن چی کارا را اجرا کرده میتونه کدام یعنی دیتا چی رقم دو دیتا فلو میشه در سیستم از طرف ادمن صحیح. سو این رقم ما میتونیم که سیستم را بفهمم از توسط این دیاگرام صحیح. So this was a little about DFDs and I hope that you read about it in details و یکان سیستم بگیرین و برای او این رقم diagrams detailed diagrams و مثلا level 0 diagrams برای جور کنین و انشاءالله ما هم بر شما تاسک میتیم که شما برای یک سیستم چه رقم این را دیزاین کرده میتونین. Okay, so now let's talk about the design phase of the database application development. Preliminary study و requirement analysis ما شما درباره او briefly گپ زدیم و بعد از او tools خواندیم که چطور ما میتونیم که در او processes نشان بدیم و از جمله او DFD را خواندیم data flow diagram. خب database design یا database model ای دو اصطلاحات است که معنیشان یک رقم است صحیح. So we can say database design or we can also call it database model. So these terms can be used interchangeably. Database design چیست یا database model? It represents the logical structure of the database. یعنی ما شما وقتی که database تعریف کرده بودیم گفته بودیم که it is collection of logically related data صحیح. سوالی وقتی که ما logically یک structure ای دیتا را جور میکنیم logically امو دیتایی که در دیتابیس ما استور میشه او را ما represent میکنیم به شکل logical که ای چی رقم دیتا با یکی دیگه related است صحیح. چی رقم یعنی در بین entities relationships وجود داره صحیح و چی رقم امو user requirement ای پورا میکنه. So that representation of the data of the database is called the database design. صحیح که مثلا ما شما preliminary study کردیم ما شما یعنی requirements gather کردیم بعضو based on that information based on that requirements of the user که user میگه که ما مثلا میخوایم که examination record داشته باشیم در سیستم ما میخوایم که faculties record داشته باشیم student record داشته باشیم. So you see these are different entities صحیح. آلی که درباره ایما information میخوایم که store کنیم آلی مثلا examination department و faculty چی رابطه داره آیا کدام رابطه ایجا وجود داره یا نداره صحیح. سو این را که ما دیزاین میکنیم که بین examination department و بین student بین examination department و بین مثلا faculties یا مثلا student با کورس با چی رابطه داره صحیح. سو این را که ما یک logical structure میتیم با یک دیتابیس که تمام entities da u represent shawa relationships و links da بین او represent shawa attributes entities da u represent shawa صحیح. کدام constraints که بالای ای entities وجود داره بالای کدام attributes وجود داره او da u represent shawa. So we call it the database design right or the database model. Okay, so let's talk about database modeling or database designing. So each is the database modeling या database designing अصلا process create कदन या process जोड़ कदन या database design है. वक्त कि माँ database design जोड़ में कोनी. इसके the database कोम entities वजूद दारा. the बाइन entities ची relationship वजूद दारा. یک لوجیکل استراکچر دیتابیس که دیزاین میکنیم ما باید یک پروسس فالو کنیم صحیح
و او پروسس ما شما دیتابیس دیزاینینگ میکنیم. و عموما در دیتابیس دیزاینینگ ما شما یعنی ریل ورلد پرابلم در نظر گرفته به همون شکل دیتابیس خود دیزاین میکنیم. خاطری که ما شما خوانده بودیم وقتی که ما شما یک دیتابیس جور میکنیم، دیزاین میکنیم. So we design it for some real world problem. It can be a database for a hospital, it can be a database for a university, it can be a database for a shop, or it can be a database for anything, right? So یک real world problem در نظر میگیریم و برای او دیتابیس دیزاین میکنیم. صحیح؟ و هر وقت که ما شما دیتابیس دیزاین میکنیم so we represent it graphically. به خاطر این گرافیکلی ریپرزنت میکنیم که وقتی که استاندارد گرافیکس باشه، استاندارد تولز باشه و اما تولز ما شما میخوانیم که یعنی کدام تولز است که او از توسط او ما شما دیتابیس دیزاین به شکل گرافیکس او را دیسپلی کردن میتونیم. سو او تولز ما شما میخوانیم. سو وقتی که یک چیز دیسکریپتیو باشه، مثلا اگر ما دیتابیس دیزاین کردیم و او را به شکل یک داکومنت نوشته کردیم و یک دیزاینر که میاد او را که میخوانه شاید او بعضی چیزها را غلط پرسیو کنه، اما یعنی او یک جمله را میخوانه شاید او غلط مطلبش بگیره، اما مقصد که او جمله داره، کدام ریکوایرمنت که او جمله کامپلیت میکنه شاید از او مفهوم نگیره. So that's why هر وقت که دیتابیس ما شما دیزاین میکنیم، کدام تولز که ما شما میخوانیم و در نتیجه این پروسس که کدام دیزاین با ما شما می آید that is a graphical design. It means که این کدام implemented یا physical design نیست که ما میتونیم که او را یعنی از او استفاده کنیم و به شکل اپلیکیشن از او استفاده کنیم. نه، این یک گرافیکل دیزاین در نتیجه این پروسس به ما شما یک گرافیکل دیزاین به دست می آید که این گرافیکل دیزاین مختلف چیزا یعنی مختلف انتیتیز که در دیتابیس شامل است او را نشان میده، بین او ریلیشنشیپس نشان میده، یعنی کدام فکتس که ما میخوایم که در دیتابیس استور کنیم او را ایدنتیفای میکنه این دیتابیس دیزاین سایز. و هر وقت ما شما دیتابیس دیزاین میکنیم یعنی در این پروسس می باشیم که دیتابیس دیزاین کنیم، ما شما باید یوزر را این انوالو کنیم. یعنی این دیتابیس دیزاینینگ این رقم کدام پروسس نیست که این تنها کار انالیست است یا مو دیتابیس انجینیر که است، دیتابیس دیزاینر که است، این کاری او نیست تنها که مثلا ما باید او بگوییم که شما با ما یک دیتابیس دیزاین کنین برای یک کنسترکشن کمپانی است مثلا. صحیح؟ نه، او تنها که مثلا در یک اتاق بشینه و فکر کنه و دیتابیس دیزاین کنه این رقم نیست. هر وقت باید شما اگر شما دیتابیس دیزاینر میشید، صحیح، شما باید کاستمر یا یوزر این دیتابیس باید او را انوالو کنید. صحیح که شما از این دیتابیس چی میخواین، او باید انوالو باشه، پرابلمز خود براتون بگوید و در نتیجه پروسس باید یک دیتابیس دیزاین شود که او مشکلات او یوزر را حل کنه. اگر یوزر انوالو نباشه و مشکلات خود گفته نمیتونه و در نتیجه شما این دیزاینینگ پروسس که است یک غلط دیزاین جور میشه که قابل قبول به یوزر نمی باشه. So database designing is the process of creating the logical structure of the database, right? So این یک پروسس است و در این پروسس که کدام تولز استفاده میشه این ما شما انشالله میخوانیم و بعد از او یک درس پس شاید ما شما از او به استفاده او تولز و مختلف دیتابیسز دیزاین کنیم و پس از او که ما شما مکمل خواندیم این پروسس دیتابیس دیزاینینگ مکمل پروسس که خواندیم، تولزش خواندیم، دیتابیس ها را دیزاین کردیم، باز میبینیم که چطور ما میتونیم که این دیتابیس دیزاین کنورت کنیم و به شکل عملی در یک DBMS را implement کنیم. صحیح؟ So inshallah we will see all these topics one by one, so don't get confused and if you have any problem اگر در هر چیز سوال داشته باشین به خاطر ما یعنی شاید این چیزا بر شما نو باشه because this is the first course that you are studying. اگر در هر جا برتان مشکل باشه کدام موضوع را نفهمیده باشین امیال پرسان کنین به خاطر که اگر ما پیش میریم و می درساز شما یعنی پرسان نمی کنین و کدام تاپیک کنفیوژن باشه باز ما که پیش بریم اوجا همی چیزا همی اصطلاحات شاید استفاده شوه و باز اوجا هم برتان مشکلات ایجاد میشه. از اون خاطر اگر کدام سوال داشته باشین so please ask the questions and امو کنفیوژن تان ختم کنین.
Okay, so let's move to the next slide. Okay, so now let's talk about data model. And one thing I want to mention here before going into the details of data model, कि data model و database model ही एक चीज़ نیست، ही فرق داره. صحیح؟ data model یک چیز است و database model او دیگه چیز است. خب پیش از اینکه ما دیتا مدل براتون تشریح کنیم، ما یک اگزمپل براتون میدیم که فکر کنید که یک نفر است و او وظیفش کارپنتر است، یعنی او یک کارپنتر است که او میز، چوکی، دروازه این تمامی چیزها را جور کرده میتونه. حالا به این میز، چوکی و دروازه و مختلف فرنیچر دیگه که جور میکنه، این به بعضی تولز کار داره. صحیح؟ که از توسط او تولز ای میتونه که ای مختلف اشیا را جور کنه. حالا اینجا امی تولز ای کارپنتر کسته ای دیتا مدل است و دروازه، میز و چوکی ای کسته دی آر دیتا بیس مدلز. سو ما گفته میتونیم که دیتا مدل یک tool است یا it is a collection of tools. Data model, it's a collection of tools which are used to create the database model. یعنی بخاطر ای که ما database model جور کنیم، بخاطر ای که ما database خود logically represent کنیم، ما با بعضی tools ضرورت داریم و او tools ما چی میگیم؟ data model میگیم. صحیح؟ So database design is created using a data model. So ما هر وقتی که میخوایم که یک دیتابیس دیزاین کنیم، هر وقتی که میخوایم که یک دیتابیس مدل کنیم، صحیح؟ یک لوجیکل استراکچر و دیتابیس بدیم، ما با بعضی تولز ضرورت داریم و او تولز ما چی میگیم؟ دیتا مدل میگیم. So a collection of concepts to describe and manipulate data, relationship between data and constraint on that data is called data model. ببینید manipulate data, relationship between data and constraints on that data is called data model. So به این معنی که هر وقتی که ما بخوایم که دیتابیس مدل کرییت کنیم، ما با دیتا مدل کار داریم. صحیح؟ و این دیتا مدل چی از کدام کامپوننتس جور شده و تایپ سی ای دیتا مدل چی است، این ما شما در نیکست سلاید میخوانیم. یعنی ما مختلف نوع دیتا مدلز داریم، ما مختلف نوع تولز داریم که از توسط او تولز ما میتونیم که یعنی یک چی را جور کنیم، یک دیتابیس دیزاین کنیم. So there are different data models which can be used to create a database design. So we will talk about it in the coming slide.